سلام دکتر سبای عزیز، به مedi Medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با سلسله درس های آناتومی ما امروز در مورد کاردیاک وینز و کورونری ساینس صحبت میکنیم. اول در مورد کورونری ساینس ما در تصویر صحبت میکنیم، بعد شارت نوتش میکنیم، اینجا بالایش صحبت میکنیم. در این تصویر ببینید دکتر سبای عزیز، در این قسمت در مورد کورونری ساینس صحبت میکنیم. در قسمت عقب در اینی ساحه ببینید، این قسمت یک دانه ساینس موجود است که این ساینس ما به نام کورونری ساینس یاد میکنیم. برام چی یاد میکنیم؟ کورونری ساینس. کورونری ساینس ببینید در کجا قرار داره؟ در قسمت کورونری سولکس قرار داره. اینی وریدی که در اینجا شما میبینید، این ورید به نام کورونری ساینس یاد میکنیم. یک ورید بزرگ می باشه، در قسمت کورونری سولکس قرار داره. اینمی ساحه ما در کل به نام چی یاد کرده بودیم؟ در کل قسمتی که اتریوم از ونتریکلا جدا میکنه، این ساحه رو برای کورونری سولکس یاد کردیم. و در کورونری سولکس چی موجود است در قسمت؟ اینی ساحه میبینین در قسمت پوستریور در این ساحه کورونری ساینس موجود است. کورونری ساینس یکی از ونهای بزرگ می باشه که خون وریدی را از خود قلب، البته خون وریدی خود قلب به قسمت رایت اتریوم تخلیه میکنن. ببینید در قسمت اینی که از اوزین راست است یا رایت اتریوم است، برای ساحه ای را تخلیه میکنن. و در قسمت آخرش یعنی در این ساحه ببینید، من از قسمت رایت اتریوم دور بسازم، یعنی در اینی ساحه زمانی که وارد رایت اتریوم میشه، در این قسمت یک کاسپ داره یا یک پرده داره که نمیگذاره خون دوباره پس از قسمت رایت اتریوم وارد از این وین شود، یعنی مسیرش یک طرفه است، دوباره پس در وین رفته نتونه. اونمو کاسپ یا اونمو والو که در اینجا موجود است، اون رو به نام تبزیان والو یاد میکنیم. خب کورونری ساینس که از خونهایی که به خود کورونری ساینس میاد، یکی اینی ورید است که این ورید که در این ساحه معلوم میشه، این ورید به نام پوستریور انتراونتریکولار وین یا میدل کاردیاک وین یادش میکنیم. بعد زو وین های دیگه است، مثلا انتیرور کاردیاک وین که در این ساحه اینی است که در این قسمت موجود میباشه. یا تمامشون و کجا تخلیه میشن؟ به قسمت کورونری ساینس تخلیه میشن به این شکل: پوستریور کاردیاک وین، اسمال کاردیاک وین و اوبلیک وین که تمام از به کورونری ساینس تخلیه میشه که بعدا در مورد هر کدام از این وین ها ما با تفصیل بیشتر صحبت میکنیم. اما قسمی که در تصویر در مورد کورونری ساینس ما صحبت کردیم، کورونری ساینس یکی از وین‌های بزرگی میباشه که خون واردی قلب تخلیه میکنه. بعد از او در کورونری سولکس قرار داره، در قسمت رایت اتریوم باز میشه. یعنی خون واردی در کجا تخلیه میکنه؟ در قسمت رایت اتریوم، در میان محلی که انفیرور وینا کیوا باز میشه و همچنان اتریو ونتریکولار والو باز میشه. در میان این دو دانه چی میکنه؟ در این قسمت کورونری ساینس تخلیه میشه. بعد از او دارای یک والو می باشه، کورونری ساینس، که او را به نام تبزیان والو یاد میکنیم که از بازگشت خون از قسمت رایت اتریوم به قسمت خود کورونری ساینس جلوگیری میکنه، یعنی نمیگذاره دوباره پس خون بازگشت کنه. و کورونری ساینس که از در این قسمت خون واردی گریت، میدل، سمال و پوستریور کاردیاک وین، گریت کاردیاک وین، میدل کاردیاک وین، سمال کاردیاک وین، پوستریور کاردیاک وین، خون واردی از یا به کجا میرسه؟ این 4 دانه مهمترین واردهای بزرگ هستن که خون واردیشون به کورونری ساینس میرسه و کورونری ساینس باز تخلیه میشه به قسمت رایت اتریوم. بعد از او همچنان اوبلیک وینز، اوبلیک وین هم از جمله واردهایی می باشه که به قسمت کورونری ساینس تخلیه میشه. حالا میم اول در مورد گریت کاردیاک وین، گریت کاردیاک وین صحبت میکنیم. گریت کاردیاک وین همچنان به نام دیگر هم یاد میکنن که به نام انتریور انتر ونتریکولار یا ونتریکال وین، انتریور انترونتریکال وین. چرا به این نام یاد میکنیم؟ چون در کنار انتریور انترونتریکولار آرتری قرار داره، به خاطر که در کنار اون شریان قرار داره، به این خاطر به نام انتریور انترونتریکولار وین هم یادش میکنیم. و چون در کورونری در قسمت انتریور انترونتریکولار سولکس سیر میکنه، به اون خاطر ما به نام انتریور انترونتریکال وین را یاد میکنیم که در تصویر در موردش صحبت میکنیم. باز این را شارت نوت در قسمت بر شما میکنیم. گریت کاردیاک وین یا انتریور انترونتریکولار وین، این را به خاطر به نام انتریور انترونتریکولار وین یاد میکنیم چون ببینید در این قسمت اینی خوب بود انتریور انترونتریکولار آرتری که قبلا در موردش صحبت کردیم در ویدیو قبلی، به خاطر که در کنار از او قرار داره، این را به نام انتریور انترونتریکولار وین هم یاد میکنیم یا گریت کاردیاک وین برش یاد میکنیم. از قسمت اپکس، این ساحه اپکس است، یعنی از اطراف اپکس از این ساحه شروع میشه به می قسم در قسمت انتریور انتراونتریکولار سولکس که نمی سولکسی که در اینجا می باشه، در این سولکس سیر میکنه. بعد از این سولکس ببینین به طرف بالا میاد در این قسمت. این ساحه رو از دور میسازم.
ببینین بعد زود در این قسمت که آمد به این شکل سیر میکنه. در این قسمت به طرف لفت یا به طرف چپ دور میخوره و در طرف چپ که دور خورد در کنار left circumflex artery، این left circumflex artery است که قبلا ما در موردش صحبت کردیم، در کنار از این سیر میکنه در قسمت coronary sulcus. ببینین از anterior intraventricular artery از anterior intraventricular sulcus آمد به طرف چپ دور خورد در کنار left circumflex artery در coronary sulcus سیر میکنه. سیر کرد در قسم به طرف عقب سیر کرد بالاخره آمد در این قسمت coronary sinus. با coronary sinus چی شد؟ ختم شد، یعنی برای این قسمت تخلیه شد. این بود great cardiac vein. بعد از او ببینین middle cardiac vein است. middle cardiac vein در قسمت عقب قرار داره. این قسمت middle cardiac vein می باشه. ببینین در این قسمت اینی که است middle cardiac vein می باشه. در middle cardiac vein این هیچ middle cardiac vein یا posterior intraventricular vein این که از نزدیکی اپکس شروع میشه. اینی اپکس است. این ساحه از نزدیکی اپکس آغاز میشه. ببینین از نزدیکی اپکس آغاز میشه در posterior intraventricular sulcus سیر میکنه و بالاخره میاد به قسمت به طرف راست coronary sinus تخلیه میشه. ببینین اینی طرف چپش است، coronary sinus است، درست است، اما اینی طرف راستش است. به طرف راستش میبینین تخلیه میشه در اینجا آماده در coronary sinus تخلیه شد. بسیار ساده. از نزدیکی چی شروع شد؟ از نزدیکی اپکس شروع شد در posterior intraventricular sulcus سیر کرد آمد در طرف راست coronary sinus در اینجا تخلیه شد و بعد از او هم برای اتریوم تخلیه میشه. حال در مورد small cardiac vein صحبت میکنیم. small cardiac vein ببینید در اینی ساحه قرار داره. این قسمت right ventriculus و right atrium است در این ساحه. ببینید از طرف قدام اگه ببینیم اینی قسمت right atrium right ventricle در اینجا قرار داره. ایناله در کنار از اینم یا اینی وینی که در اینجا موجود است اینو میگیم small cardiac vein که از کجا آغاز شده؟ از قسمت right atrium و right ventricle، یعنی در اینجا وجود داره. و در کنار right marginal artery اینی شریانی که در اینجا بود به نام چی یاد کردیم؟ right marginal artery در کنار از این سیر میکنه. ببینید در کنار سیر میکنه بالاخره وارد coronary sulcus میشه. به اینجا یعنی قسمت ما از دور بسازم. ببینید وارد چی شد؟ اینی وین است، وارد coronary sulcus شد. coronary sulcus که وارد شد به قسمت در coronary sulcus سیر میکنه بالاخره میاد در قسمت right end. او طرف چپش است اما این طرف راستش است. در طرف right end coronary sinus در این قسمت ختم میشه. این بود small cardiac vein. small cardiac vein میتونه مارجینال وین هم یعنی مارجینال وین ها میتونه به اسمال کاردیاک وین تخلیه شود. این قسمت این مارجینال آرتری هست. وین های دیگه هم در اینجا می باشن که میگیم مارجینال وین. مارجینال وین هم میتونن به قسمت اسمال کاردیاک وین تخلیه شود. اسمال کاردیاک وین باز به قسمت کرونری ساینس تخلیه شود. اما در بعضی حالات است که میتونه مارجینال وین ها به اسمال کاردیاک وین تخلیه نشه، باز او مستقیما به قسمت رایت آتریوم تخلیه میشن. اما قسمی که در تصویر در مورد گریت کاردیاک وین صحبت کردیم گفتیم گریت کاردیاک وین به نام انتریور اینترونتریکولار وین هم یاد میکنیم. از قسمت اپکس شروع میشه، در قسمت anterior intraventricular sulcus سیر میکنه، بعد از اون در coronary sulcus، از coronary sulcus به طرف چپ دور میخوره همراه با left circumflex artery همراهی میکنه. left circumflex artery یعنی در کنار از او سیر میکنه و بالاخره در coronary sinus تخلیه میشه. این بود در مورد great cardiac vein. middle cardiac vein. middle cardiac vein که است یا posterior interventricular vein از قسمت اپکس یا از نزدیکی اپکس شروع میشه. از نزدیکی اپکس که شروع شد وارد posterior intraventricular sulcus میشه. از این قسمت در قسمت right end coronary sinus بالاخره تخلیه میشه. در کجا تخلیه میشه؟ در right end coronary sinus. بعد small cardiac veins هست، یعنی واریدهای کوچک میباشن یا واریدهای کوچک که در قسمت right atrium و right ventricle در این ساحه قرار دارن، همراه با right marginal artery شعبه از right coronary artery. right marginal artery یک شعبه از right coronary artery بود. ما در درس پیشتر در موردش صحبت کردیم که در قسمت acute margin سیر میکنن، یعنی در کنار از او سیر میکنن. ببینید small cardiac vein ها در کنار right marginal artery در قسمت acute margin سیر میکنن، بالاخره میاین در قسمت coronary sinus در right endش تخلیه میشن. و small cardiac vein ها میتونن که marginal vein ها هم دمی تخلیه شون، یعنی marginal vein ها میتونن که بیاین در قسمت small cardiac vein در این ساحه تخلیه شون و small cardiac vein هم بالاخره به coronary sinus.
یا هم مارجینال وین ها خودشان باز اگر همراه اسمال کاردیاک وین یک جای نشد مستقیما به قلب میریزن. فقط 3 دانه ورید دیگه که مونده که در مورد ازیال صحبت میکنیم بعد با ویدیو خاتمه ببخشیم. اول میریم در تصویر در مورد پوستیریور کاردیاک وین و اوبلیک وین و انتریور کاردیاک وین ها صحبت میکنیم بعد روی نوتشان میکنیم. پوستیریور کاردیاک وین. پوستیریور کاردیاک وین در قسمت پوستیریور سرفیس لفت ونتریکل قرار داره. ببینید این قسمت لفت ونتریکل است. در پوستیریور سرفیس ازی یعنی در اینی ساحه یک وین موجود است. این وین اینا میگیم پوستیریور کاردیاک وین. پوستیریور کاردیاک وین ببینید در قسمت مارجینال یعنی در کنار اصلا قرار داره و در پوستیریور سرفیس یا سطح خلفی لفت ونتریکل در این ساحه قرار می داشته باشه و به این شکل میاد در کورونری ساینس مستقیما در این ساحه تخلیه میشه. میبینید در لفت اندش البته تخلیه میشه و یا هم میتونه که بیایم به قسمت گریت کاردیاک وین یعنی مستقیما میاد به گریت کاردیاک وین در اینجا تخلیه میشه. هیچ به قسمت چی نمیره به قسمت کورونری ساینس نه بلکه همین قسمت ببینید همونطور که بالا رفت به کورونری ساینس نه بلکه به کجا تخلیه میشه؟ به گریت کاردیاک وین در این ساحه تخلیه میشه. فعلا میبینید به کجا تخلیه شده؟ به کورونری ساینس تخلیه شده اما میتونه به گریت کاردیاک وین هم تخلیه شه. بعد از او اوبلیک وین است و همچنان اسمالست کاردیاک وین هاست که در این مدل معلوم هم نمیشن. اوبلیک وین ها که از وین هایی می باشند که در قسمت لفت اتریوم قرار داره. یعنی لفت اتریوم است. ببینید قسمت لفت اتریوم است. درست است؟ در لفت اتریوم در این ساحه در این قسمت در لفت اتریوم بعض واریدهای موجود می باشه که واره به نام اوبلیک وین یاد میکنیم. اوبلیک وین مستقیما باز به کورونری ساینس در این ساحه تخلیه میشه. در این قسمت لفت شون یعنی در این ساحه مستقیما به کورونری ساینس تخلیه میشن. و دیگه اسمالست کاردیاک وین است یا وینا کوردیس مینیمی برش میگن. بعضی کتاب هایی رو به نام تیبزیان وین هم یاد میکنن که اینها در قسمت رایت اتریوم ببینین این طرف راست است رایت اتریوم رایت ونتریکل در این قسمت ها بیشمار است یعنی در اینجا بسیار زیاد هستند اما در قسمت اوزین چپ هم میتونه باشه یعنی در لفت اتریوم هم میتونه باشه و در قسمت رایت اتریوم که در این قسمت میبخشین در لفت ونتریکل که در این قسمت باز نسبتا خیلی کمتر می باشه بر ندرت است که در قسمت لفت اتریوم باشه اسمالست کاردیاک وین ها. پس در کجاها بودن؟ در قسمت رایت اتریوم رایت ونتریکل زیاد هستند در قسمت لفت اتریوم کمتر هستند و در قسمت لفت ونتریکل میتونن که به ندرت موجود باشن اسمالست کاردیاک وین ها و این وین ها باز مستقیما میان به قسمت رایت اتریوم در اینجا تخلیه میشن که ما بر شما در ویدیو قبلی هم گفته بودم که در این قسمت یک فورامین برازیا موجود است در رایت اتریوم که به نام فورامین آف وینا کوردیس مینیمی را یاد میکنیم که در این قسمت باز تخلیه میشن. خب بعد از او آخرین وریدی که در موردش صحبت میکنیم انتریور کاردیاک وین است. انتریور کاردیاک وین وین های کوچک می باشه که در انتریور سرفیس لفت رایت ونتریکل در اینجا قرار دارن. ببینید این رایت ونتریکل است. این وین های کوچکی که در اینجا میبینین این دو وینی که در اینجا معلوم میشه این وین ها را ما به نام چی یاد میکنیم؟ این دو وین ها را به نام انتریور کاردیاک وین یاد میکنیم. انتریور کاردیاک وین در کجا قرار دارن؟ در انتریور سرفیس رایت ونتریکل قرار دارن و مستقیما میرن به قسمت کورونری سولکاس. ببینید به کورونری سولکاس داخل میشن. این قسمت هم از دور بسازیم. ببینید به کورونری سولکاس داخل شدن. در کورونری سولکاس که داخل شدن مستقیما یا خودشان به قسمت رایت اتریوم در دیوال قدامیشان تخلیه میشن. با کجا تخلیه میشن؟ مستقیما به رایت اتریوم یا تخلیه میشن. رایت مارجینال وین که قبلا در موردش صحبت کردم گفتم که میایه به قسمت اسمال کاردیاک وین ها تخلیه میشه و باز بعد از اسمال کاردیاک وین ها و کورونری ساینس. اما در بعضی حالات است که گفتیم که مارجینال وین میشه که به اوج تخلیه نشه یعنی به اسمال کاردیاک وین ها تخلیه نشه. در اون حالت باز او را از جمله انتریور کاردیاک وین ها حساب بشه و مستقیما باز به رایت اتریوم در اینجا تخلیه میشه. پوستیریور کاردیاک وینز در قسمت پوستیریور سرفیس یا سطح خلفی لفت ونتریکل قرار دارن. بعد در کجا درین میشن؟ در کورونری ساینس. در کورونری ساینس درین میشن و یا هم همراه با گریت کاردیاک وین متصل میشن. بعد اوبلیک وین است. اوبلیک وین ها در قسمت لفت اتریوم در دیوار لفت اتریوم در این ساحه قرار داره و در کورونری ساینس در قسمت لفت اندش در طرف چپ یعنی نهایت چپش یا در قسمت نهایت راست چون تخلیه میشه ای در نهایت چپ از او تخلیه میشه. و آخری هم بعد از او smallest cardiac veins. smallest cardiac vein ها که هستن به نام وینی کوردیس مینیمی یا تیبزیان وینز هم یاد میشن که بر شما در ویدیوهای قبلی هم گفته بودم که بر از یک فورامین موجود است در قسمت رایت اتریوم که به نام خودش فورامین آف
وینا کوردیس مینیمی برش یاد میکنیم. یک فورامین یا یک فوحه در قسمت رایت اتریوم برای این موجود است که مستقیما به او تخلیه میشه. ببینید در کجاها قرار داره اسمال کاردیاک وین ها؟ در قسمت رایت اتریوم و رایت ونتریکل در دیوالهای ازی بسیار زیاد قرار داره. در قسمت لفت اتریوم در دیوالش بسیار کمتر قرار داره نسبت به قسمت رایت اتریوم، نسبت به در قسمت کمتر قرار داره، ولی بسیار به ندرت، یعنی ریر در کجا قرار داره؟ در قسمت لفت ونتریکل در دیوارهای ازی به ندرت قرار داره و دایرکتلی در قسمت رایت اتریوم میریزه. آخریش هم که از انتریور کاردیاک وینز یاد میکنیم. وریدهایی که به نام انتریور کاردیاک وین یاد میکنیم اسمال وین ها هستند، وریدهای کوچک هستند که در قسمت انتریور سرفیس یا سطح قدامی رایت ونتریکل قرار دارند. در قسمت کرونری سولکس یا سیر میکنن و بالاخره مستقیما در دیوار قدامی رایت اتریوم در اینجا تخلیه میشن. و یک چیز دیگر میخوایم بگویم که بر شما گفتم که رایت مارجینال وین که است با کجا میریزه؟ به اسمال کاردیاک وین. اگر رایت مارجینال وین با اسمال کاردیاک وین نریخت، او را ما از جمله انتریور کاردیاک وین حساب میکنیم. یعنی اگر رایت مارجینال وین به ای نریخت، بعد از او برش میگیم که ای از جمله انتریور کاردیاک وین ها است که مستقیما به قسمت رایت اتریوم تخلیه میشه. دکتر صاحب عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که از یک چیز را مخته باشین. تا بعد، خداوند یار و مددگار.